سلام، من نازنین هستم، کارشناس ارشد روانشناسی و مشاوره خانواده و متخصص در زمینه روابط. توی این ویدیو میخوام بهت یه چیزی یاد بدم که خیلی خیلی برات واجب و مطمئنم به این مشکل تو زندگیت برخوردی و در آینده هم برمیخوری. حتما کسایی رو اطرافت داشتی که این آدما تحقیرت میکنن، چه وقتی با هم تنهایین چه وقتی توی جمع هستین و این مسئله تو رو خیلی آزرده کرده. میخوام بهت یاد بدم که چه کار کنی و چه راهکاری داره که این آدم هرگز نتونه دوباره کوچکترین ناراحتی با این رفتارش برای تو ایجاد کنه. الان که دارم براتون ویدیو رو ضبط میکنم توی یه کافی شاپ نشستم، بالا سرم باند موزیک، بر همون اینجوری اینو چسبوندم به خودم که صدا بیاد و قاعدتا ویدیو رو مجبور شدم به صورت عمودی بگیرم و امیدوارم که بیشتر توی موبایل نگاه کنید که خیلی اذیت نشید از این قضیه، ولی بیاین بچسبیم به اصل موضوع و چیزی که میتونه بهمون کمک بکنه. بچه خیلی وقتا من توی مراجعام کسایی دارن که از این قضیه گله میکنن، از اینکه افرادی هستن اطراف ما که ما رو تحقیر میکنن، زبون تند و تیزی دارن و یه جورایی دیگه مستعصل میشن از اینکه با این آدما چطور برخورد کنن و خودشون رو چطور نجات بدن. دغدغه‌هایی دارین از اینکه خب این آدم میره پشت سر من حرف میزنه و دیدگاه دیگران رو نسبت به من خراب میکنه و ممکنه دیگران شک کنن در مورد من و ویژگی‌های شخصیتی من و مثلا در محیط کارم ممکنه منو خراب کنه و باعث بشه که من از نظر کاری اون پیشرفتی که میخوام نکنم. روی افکار دیگران این سمپاشی رو داشته باشه که دیگران شاید دیگه جور دیگه رفتار منو تعبیر بکنن و حتی در خانواده با تیک انداختن، با گفتن این که من که منظوری نداشتم، یا گاهن خیلی شارپ و مستقیم به ما توهین میکنن و تحقیرمون میکنن یا دنبال نقاط ضعفمون میگردن که ازش استفاده کنن. میخوام این قضیه رو براتون بیسیک با تمام جزئیات و تمام چیزهایی که باعث میشه که شما توی این بازی ببازین ازتون سوء استفاده بشه و اون آدم‌ها دلشون خنک بشه بهتون یاد بدم که بتونید مبارزای خوبی باشید. چون هر کدوم از ویدیوهایی که شما میبینید یه تیکه‌ای رو بهش اشاره میکنن و کامل موضوع رو به شما نمیگن و تو میبینی با اینکه من این کارو میکنم بازم این قضیه ادامه داره و حل نمیشه و بازم انگار من دارم آسیب میبینم از این آدم‌ها. ولی من همه رو بهت میگم که اگر همه اینا رو واقعا انجام بدی مطمئن باش که دیگه این مسئله اصلا بیگ دیل نیست. این چیزی که برای زندگی منم واقعا داره اجرا میشه و من تو زندگی خودم سنجیدمش و دارم به شما میگم. بچه همه کسایی که تحقیر میکنن از یه ناامنی درونی و از یک تهی بودن درونی و یه سری عقده ها و خشم ها و نفرت ها و ضعف ها پر شدن. این رو به عنوان بیسیک شما در نظر داشته باشید که اصلا با کی طرف هستید. چون جریان چیه؟ خیلی با توضیح کلمه‌ای بهتون بگم. کسی که تحقیر میکنه یعنی شما رو حقیر میکنه، شما رو کوچیک میکنه. چرا شما رو کوچیک میکنه؟ چون احساس میکنه شما ازش بزرگترید، بالاتر هستین، یا دستش به شما و یا جایگاه شما و یا ویژگی هایی که شما برای خودتون ساختید نمیرسه. پس این آدمی که کوچیکه و پایینه برای اینکه به تو آسیب بزنه چیکار میکنه؟ اول باید تو رو بکشه پایین که زورش بهت برسه، که دستش برسه که بزنه تو سرت، بر همون تو رو تحقیر میکنه، تو رو کوچیک میکنه. پس این آدم اگه تا اینجاشو قبول دارین، این آدم در برابر شما احساس حقارت میکنه، حتما در برابر شما احساس حقارت میکنه و این اولین نکته که شما باید ازش خوشحال باشید که بدونید این آدم در درون خودش احساس میکنه که از شما کمتره، حالا به هر دلیلی که شاید باورتونم نشه. ولی اگر توی کلینیک روانشناسی بیاید و با من صحبت کنید، من همه اینا رو در میارم و بهتون میگم که این از کجا داره سرچشمه میگیره. حالا ممکنه اصلا مسئله در رابطه با شما هم نباشه، در رابطه با این باشه که این آدم مادر و پدری داشته که خیلی تحقیرش میکردن، خیلی آسیب میزدن توی خانواده، به نوعی بنا به دلایلی خیلی ورشکستگی، فقر وحشتناک، بیرحمی دیدن از آدم‌ها، تو سری خوردن از پدر و مادر، نداشتن ادا پدر و مادر و قیاس کردن خودشون با دیگران و خیلی چیزهای دیگه. اینا ممکنه به هر دلیلی یک عالمه چیز داشته باشن واسه اینکه در درون خودشون احساس حقارت بکنن نسبت به شما، دیگران و دنیا، و این بزرگترین رنج و دردیه که این آدما میکشن. پس این آدم هزاران برابر از اون رنجی که داره به تو میده هر روز و هر لحظه داره در درون خودش تجربه میکنه.
هیچ خشمگینی نیست که به شما رو خشمگین کنه و خودش خشمش بیشتر از این نباشه، یعنی خشم بیشتر از اون چه شما میبینید و تجربه میکنید در درون خودش تجربه نکرده باشه. ما میتونیم یه بخشی از احساساتمون همیشه پوش کنیم، هل بدیم سمت دیگران و یه بخش زیادیش همیشه در درون ما باقی میمونه. این نکته‌ایه که من باعث میشه ریلیز شم، بگم آخیش حالا اگه از دست این آدم عصبانی هم حداقل میدونم قبل از این که من هر کاری بکنم این آدم خودش داره جلو زجر خودشو میکشه. این یک. و من خوشحالم که جایگاه بالاتری دارم. 2، آدمی که تحقیر میکنه کاملا نسبت به شما میتونه ناتوان بشه وقتی که شما یک دیوار نامرئی بین خودتون و دیگران بکشین و این دیوار نامرئی اسمش چیه؟ اسمش خودباوری و پیشگیریه. 2 چیز متفاوتن ها. میخوام بهتون بگم 2 دیوار داریم، یکیش خودباوریه یکیش پیشگیریه. بذارین اول از خودباوری بهتون بگم. وقتی من باور دارم که افکارم درسته، رفتارم درسته، اعتقاداتم درسته، مسیری که دارم میرم درسته، احساساتم، عقایدم، افکارم تمیزه، سالمه، خوبه، وقتی من از درون غنی هستم برعکس اون آدمه، وقتی از درون حالم خوبه، وقتی از درون نور میتابونم به دنیا، اگر هر آدمی بیاد بگه تو تاریکی، تو زشتی، تو داغونی، تو ناتوانی، تو بدبختی، تو حسودی، تو فلانی، هر چی به ذهنتون میرسه، وقتی باور من 100% یا 1000%، من هیچ چیزی حس نمی کنم. مثل این که مثلا این چراغ بالا سر من روشنه، یه آدم بیاد بگه این خاموشه، میگم اوکی. چرا؟ چون به خودم میگم یک، obviously مشخصه که این چراغ روشنه، برای من به همین روشنی چراغ مشخصه که این چراغ روشنه. 2، به خودم میگم به من پول میده مگه که من قانعش کنم که این چراغ روشنه؟ چرا من باید وقت عزیزم و اعصابم و افکارم و اطلاعاتم و داشته‌هامو بیام بذارم وسط دقایق و ساعت‌ها و ماه‌ها و سال‌ها با یه آدمی صحبت کنم که بهش ثابت کنم که نه این چراغ روشنه؟ چرا پس اگه اون فکر کنه الان این چراغ خاموشه اتفاق بدی برای من میفته؟ نه. خب پس بذار فکر کنم، میگم اوکی اصلا نیاز ندارم ثابت کنم چیزیو بهش. اما اگر من چشام ضعیف باشه، انقدر ضعیف باشه که بین نور و تاریکی خوب نبینم و اون بگه این چرا خاموشه، من دست و پامو گم میکنم. ببخشین تو تاریکی نشستین؟ مطمئنی واقعا من ندیدم؟ با خودم میگم آخ من چقدر احمق بودم، تا الان فکر میکردم روشنه، به فلانی اینو گفتم، جلو فلانی این کار کردم. میدونی این یه مثاله، چون نمیخوام دونه بدونه ذهن شما رو، و میدونم داری در مورد چی فکر میکنی و همه مثالای من رو همون چیزی که داری فکر میکنی پیاده کن. خب پس برام مهم نیست که اون آدمه در مورد من چجوری فکر میکنه. خانم بعید مختاری، یه وقتی اون آدمه آدم مهمیه ها، مادرمه ها، همسرمه ها، فرزندمه ها، مگه میشه که برای ما مهم نباشه؟ میشنوم سوال تو ذهنتو و بذار بهت جواب بدم. شما میتونید آدم‌های مهمی در زندگیتون داشته باشید ولی عقاید اون آدم‌ها برای شما مهم نباشن. نه مگه میشه؟ آره میشه. یک بار به باورهای خودت شک کن و اینا رو رینیو کن، دوباره بچین. من میتونم مادری داشته باشم که جونم رو براش بدم، عاشقانه دوستش داشته باشم، همه کار براش بکنم، همه زندگیمو وقف این مادره بکنم، اما این مادر احساس کنه که من آدم کودنی هستم و من نیاز ندارم بهش ثابت کنم که من کودن نیستم. من نیاز دارم که عشقی که در درونم دارم رو بهش بدم. من باید یاد بگیرم که دوست داشتن یعنی این که من تو رو هر جور که هستی دوست دارم و دوست داشتن من منوط به دوست داشتن تو نیست. تو ممکنه از من متنفر باشی ولی من عاشقتم. تو ممکنه هیچ وقت تو زندگی من نباشی ولی من تو ذهنم، تو قلبم عاشقتم. خب آخه اگه مامانم اینجوری در مورد من فکر کنه، دیگه منو دوست نداشته باشه، رابطه ما اینجوری میشه اونجوری میشه. یه مقدار دورتر فکر کن. یک روز تو، یه هفته تو، یک ماه تو، یک سال تو در نظر نگیر. تو اگر درست باشی، اگر خوب باشی، اگه اون چیزی که بهش باور داری باشی و تلاش نکنی برای اثبات کردن خودت که من اینجوری هستم،
دیر یا زود این ایمانی که تو چشمای تو هست، این آرامشی که تو وجود تو هست، این شل کردنی که بهش که نمیخوای ثابت بکنی که آقا من اینجوری هستم، بزرگترین انرژی میشه که تو ذهن و دل تک تک آدمایی که تو رو میبینن میشینه. اون کانفیدنسی که، اون اعتماد به نفسی که همه رو به زانو در میاره، اون خودباوری است. این که من میدونم چی هستم، من دوست دارم اون چیزی که هستم و قرار نیست خودم رو عوض بکنم به خاطر کسی، مگر اینکه خودم به این نتیجه برسم که این باعث بهتر شدن من میشه. و تو منو دوستم داشته باشی یا نداشته باشی، تغییری در زندگی من نمیکنه. آخه خانم باید مختاری یه وقتایی تغییرم میکنه. طرف مثلا مدیرمه، بابامه، پول نمیده، شوهرمه، اینجوریه. منافعی من دارم که در اثر تغییر ذهنی اینها اون منافع من به خطر میفته. میرم رو دیوار دوم پیشگیری یعنی چی؟ قبل از اینکه یه اتفاق بیفته من یه تمهیداتی رو، یک افکاری رو، یه برنامه‌ای رو براش چیده باشم که این اتفاق نیفته. خیلی از اتفاقی بر ما میفته زمان کودکی اتفاق افتاده دیگه. بعد میگین چرا روانشناسا همش بک میزنن میگن تو کودکی، چون یه چیزایی همون موقع باید درست میشده، همون موقع باید اتفاق میافتاده. تو این زمینه هم قبل از اینکه اتفاق بیفته شما باید یه کارایی میکردی. اگه نکردی تو برای خودت کم گذاشتی و بعد شروع کنی اون کار رو انجام دادن برای اینکه در آینده این آدما نتونن بهت صدمه بزنن. و این یه پروسه زمان بره. چی هست؟ یعنی چی کار باید بکنیم؟ یعنی اینکه من زمانی میتونم به اون اعتماد به نفسه و اون فارغ بودن از اینکه دیگران در مورد من چه فکری میکنن برسم که به یه استقلال نسبی خوبی رسیده باشم. اگر من نون خوره کسی باشم، اگه زندگی من وابسته به نظر یه آدمی یا نظر آدم‌هایی باشه، absolutely که من باید نظر اینا رو همیشه جلب کنم. یعنی یک تلاش مضاعفی باید بکنم. یا من به اون استقلال رسیدم و تو هر جور دلت میخواد در مورد من فکر کن، I'm okay with myself، من با خودم خوبم، اوکیم، هیچ کی هم دورم نباشه، من خوبم، خوشبختم، با خودم حال میکنم، کلی برنامه دارم، کلی آینده دارم و اصلا مهم نیست که چند نفر دور بر من هستن. و اگر که این استقلال رو به دست نیاوردم، دارم بهای نداشتن استقلالمو میدم، دارم هزینه کمکاریمو میدم، دارم هزینه تنبلیم رو میدم، دارم هزینه ترس از مهاجرتمو میدم، ترس از مستقل شدنمو میدم، ترس از ریسک راه انداختن فلان بیزینس رو میدم، ترس از شریک شدن با فلانی رو میدم. اینکه دلم خواسته برم پارتی به جای اینکه بشینم پای کتاب و درس خوندن، اینکه فلان. و برگرد ببین که کجاها کم گذاشتی، کجاها ترسیدی. با خودت صادق باش، خودتو توجیه نکن. خب چرا زندگیت رو منوط کردی به نظر دیگران؟ اون آدما هر چقدر که با نظرشون در زندگی تو تأثیر میذارن، به همون میزان تو مقصری، چون این آدم‌ها رو علم کردی برای اینکه احساس خوشبختی بدبختی به تو بدن، برای اینکه زندگی تو رو بخوان مدیریت بکنن. پس من به اون اندازه‌ای که دیگران رو در زندگی مؤثر کردم، جورش رو الان باید بکشم یا تلاش کنم نظرشون جلب کنم. پس این برمیگرده به پیشگیریه. یا الان براش اقدام کن و در آینده کلی راحت باش، یا شل کن اون موقع ناراحت باش. گزینه سه‌ای نداریم. اما ریاکشن های شما مهمه به این قضیه. اینکه من وقتی آدم منو تحقیر میکنه چه ریاکشنی داشته باشم، و برداشت های شما مهمه نسبت به تحقیری که این آدم شما رو کرده. اینکه چی فکر میکنی، چه نگرانیایی سراغت میاد و بعد چه احساسی به سراغت میاد، اون بخش برداشتای توه. و اینکه حالا بعد از این افکار و احساساتی که به دست میده از شنیدن یا از دیدن این رفتار تحقیرآمیز و ریاکشنی که تو داری، عکس العملی که داری به اون رفتار یا گفتار تحقیرآمیز، عکس العمل تو که خودتو باید نجات بدی از اون مهلکه، که باید کاری کنی که این آسیبه به تو نخوره. ریاکشن تو بخش اکت توه که هر دو اینا رو براتون توضیح میدم. این بخش رو که چطوری میتونیم برداشت‌ها و احساساتمون رو
کنترل بکنیم زمانی که این رفتار با ما میشه. دیگه کار از کار گذشته و دیگه این آدم مهم و تیکش رو انداخته و منم همیشه باش در تماسم، نمیتونم ارتباطمو کم کنم و فرار کنم یه آدم مهمیه تو زندگی من. چجوری احساسمو کنترل کنم که حالم بد نشه و چجوری بهترین ریاکشن به این آدم ها چیه، چیزی که تو ویدیوی بعد براتون توضیح میدم. پس با من همراه باشین، قسمت دوم این ویدیو رو حتما ببینید تا بهتون بگم با این آدما باید چی کار کنیم.